در شهر لوکان معرکه نیولچینونی و سبز و خرمنمایی با اشتراک مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی، بخش حفظ محیط زیست و ساکنان دهه‌های صغیرتی و بخش جماعت دیوتی وحدت راه‌اندازی گردید. در تدبیر مذکور زیاده از 800 بیخ نیولون همیشه سبز و سویافکن شنیده شده. مسئولین با انتخاب نوع‌های نیهول با نظرداشت خصوصیت زیبایی بخشیشان به اطراف محل، اینچنین بر رعایت قاعده‌های درست اگرتکنیکی در روند پرورش توجه مخصوص روانه کرده شد، زیرا رعایت قاعده‌های نیولچینونی اساسی نشونامای منبعه آن شده میتواند. طور مسئولین اظهار داشتند اقدام مذکور این سهمگذاری در آبادانی شهر ارزیابی شده برای نسل نورس نمونه عبرت و عامل دوست داشتن طبیعت، مکان زیست و سرزمین اجدادی میگردد. شنیدن درخت و بنیاد باغ و گلگشت به حالت اکولوژی تاثیر عمیق گذاشته محیط زیست را با هوای تازه که اساس هستی حیات به آن وابسته است غنی میگرداند. از جانب حکومت مملکت خصوصا پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان با مسئله حفظ طبیعت و تبدیل دادن جمهوری تاجیکستان به یک کشور سبز توجه مخصوص روانه کرده. پیوسته در این سمت برنامه‌های مشخص عملی کرده می شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در پیام به مجلس عالی کشور وابسته به پیامدهای جهانی معاصر، خشکسالی و گرمشوی اقلیم ابراز نمودند که با نظرداشت تغییریابی اقلیم و با مقصد بهتر نمودن وضع اکولوژی جمهوری، اینچنین مهیا نمودن شرایط هرچی بهتر و مساعد زیست برای اهالی، به حکومت مملکت، کمیته حفظ محیط زیست و تمام ساختار و مقامات دولتی سپارش دادند که برنامه مشخص دولتی اوید به کبدیزارکنی را برای دوره تا سال 2040 قبول و عملی نمایند. اینچنین تاکید شد که تامین نمودن زندگی آسوده و با سعادت نسل‌های آینده خلقمان ما را وادار می‌سازد که به این مسئله جدی مناسبت نماییم. وابسته به اجرای دستور سپارش‌های سرور دولت در تمام دهه‌های و محله‌های شهر لوکان کارهای بنیادی و سازندگی و سرسبز و خرمگردانی محیط زیست وسعت داشته مسئولین برای آباد و زیبا گردانیدن هر دهه، محله، جماعت شهرک و دهات تدبیرهای ثمره بخش می‌اندیشند. جمعه خان باباخانزاده، نوریدین رجب، محمد سعید خوجیف، نوزلی ارگش، شهر لوکان. اخبار